الله آمین الله آمین همه کلین و عروسی ما خوشبایی قدم کلین عروس داماد بله داماد کلین عروس وقت سعادت شهای روزگار همیشه نصیبشان گردن آمین این فرزندانی برومند بیاد که به خلق کنیم که ما خدمت کنم پدری داماد پدری داماد برای ما دیگه است رحمت آسیب استاد مبارک شد نصیب روزه کنه رحمت جان دامادم میاد بالا کدوم استاد پدر ما یافتم رحمت باشه استاد باشه سلامت باشه رحمت ای چی شیشتی؟ حالیم نمیدونی ای کجا بلیت اسمالیات بخری من میدونم این مرحمت رقمای فلسفی او یک کسی شهرنازه زنگ بزن در 5 دقیقه کدام گوشه دنیا که رفتنی باشه بلیت خریدم به تیاتر بلیتاشون هم ارزانه و هم باورینک ساعت 8:30 بیگه و این کلین که بچم حالیم گم نخواد من به همین امید کلین کرده باشم ها مرحمت جون رحمت السلام علیکم مادر جان و علیکم سلام شد السلام علیکم و چجور شما یک تک بوسه کنی بس وای ببوسه نمیشه سازو چلا چیزی سلامتی نازه بچه ها چه؟ لبای ساعت چند شد؟ ساعت 7 نه زکر نگاه کنی 8:30 گذشت 9 شد است بخشش اوچا جان کمتر مجلس بود همکارو خطی همونجا کمتر بند بودیم و مجلس؟ مجلس بگشتید می تا به وقتا؟ رفتیم نباشد من لباسم الیش کده بیام است ها لبای مادر جان این مجلس هم گشتگی بود تو کجام ده؟ من دلشاد جان من همکارا کتی شیشتما بود من دلشاد جان با گفتگی بودم کو گفته شما گفتم اینا از شما جواب گرفتن شما جواب دادید اینا کارگراشون که اینا 6 برفتن نوروزی کردم می بابا جانم خودشان چای دم کنن بابا جانم خودشان همه جای اوبارک کرشنن بابا جانم خودشان همه کارهای بسر کرشنن خوراکای پختشنن بابا جانم اینا همکاراشان که سیر و گشت نوروزی تمام پگه خودش رفته عریضه می نویسی کار پر نمیری دیگه با چه میشه اوچا جان نظم میشد همین میخرونه میپشونمونه کی؟ کلینتون چی؟ مونه کار کنه وقتشنده خدا رحمتی پدرت هم میمایه نگاه میکنن کی هم نمیخه مرده که خانه شف کلین خانندخ میشند کاری خانه لباسو ترش مایلش بچه ها چه؟ لبای اوچا جان تو ایخیل نشف چیزی گپ خودش اوی کلینتون 7 سال خوند ما مبلغ دادیم او دیپلم گرفت دیپلمی عالی اوی کار کردن در کار او مردم او کار کردنش در کار هیچی من اوکال کنم من اوکال کنم گره اوی کپل موندن در کار من کپیل مانم اوچا جان با شما سلامتون نزای کار هیچی کسال میشم من برای وای کسال شدم می یا ما اولالی یا وای اولالی میشه تمام گپ تمام خواننده میشند گفتمی تمام وای کار کنه نقصر نیست اوچا جان رفت بالی بامبا بروی انو انتن درست کن بیترش انو هندی ما میدیده که امروزش که ندیدیم و چیزی شد وای راجع میاد که گرفت می نگرفت می من نمیدونم گنده وایران کلاسی وای خراکتر ما رفت انتنش درست کن میاد که وای راجع گرفتن راجع وای میاد که گرفتن ذکر نگیرم من روزی نیاتو آوای اکینو دار دلشاد جان بالکن خولی چی؟ بالکن خولی او معلوم بالکن خالی باشه برای چی آخه تریناژوری من کنی تریناژور او دا بالکن تریناژور چیه دا بالکن تریناژور چیه نیست دا بالکن اوچا جان اوچا او تریناژور دا بالکن کنی آهنی این پیدال میزدگی الان پدال میزدگی هر سر کلون تا ما گرفتم که هر سر 6 تا پدال زنه خراب شوه هوای گیجو کده شما بالکن پفتم پرتوفته او چه میدونی چی ما باید $3000 دا قرض کرده برای کلون تا گرفتم که خراب شوه چی به شما باید پرتوفته بچه‌ام منو گوش کن
وای این کتی خراب نمیشه خدا رحمتی پدرتان ده همیشه پیدل زرکشان بود نه هم پیدل میزدن و دور به میرفتن او این کلین روزی دراز شب و روز من میخوام پیدل میزند هیچ همین افتی خونوکش دور به نمیرد فقط من اینجا میایستد چیزی دکار خیلی ویرانه چیز خوانم ده افتم او وای وایران نبرد او چا؟ ویرانه بود؟ نه انا زند ویران دیه یک رقم بقدم یک السلام علیکم. سلام علیکم. سوزن اکا جان خوبن؟ میشه همسایه شما سوزن تینجه؟ میشه سلامتیتون سوزن؟ رحمت. اکا میگم مامیه چی پرسم؟ مرا مایلش پرس همین چند روزای انیم خونه اشمو یا آواز میبروی همین کدومی یک میگه چی میگه؟ یک میگه یک میگه؟ او بچی من بچه اشمو؟ بعد برای چی یک میگه؟ آخی او بچی من برنده یه حیات یک میگه هیچ نکی یکی همون دو شوا دیگر سلامتی خوب رحمت خوش اومدی سلامت اکاکومی جان خوش اومدی خانده تبوزن تو من نیم خونت خبرت نگیرم یا برای دایی من نمیدونه تو چی خیلی برادری رفیقی من حیران اوخه کار بار بیسورک تو خود میدونی که ایسا همیده آخی زندگی سلامت باشی خیلی کویا خونت اومده خویا درس خونه یا چویا دام کنی یا با همین ما بگم عیب نیستن امروز دیگه ینگر نیستن و خانی ینگر همی سر بروندگیش تو هم ساعت چند چی؟ ساعت میشه 5 نی اومدن خیلی چیزی میکنه خونه ولی ینگر میشی بیو یا چوی پای خود پا خود میکنم خیلی خونه او همسویه رفته نه رفتم خونی همسایه دیدم خونی همسایه هم نیستن اینی خونی او همسایه هم رفتم با نشید با فرامد او دام او پدز رفتم با او دام دیگه رفتم پرسیدم نیست خاندو تبوزا توری زندورا تو که ندانی زندن بجای نکی یکیش ای میخیت ایترا من تر همه وقتی زنگیری تم دیده بودم خودت باید ای طرف میزدی ای طرفی سدم دی ای طرفی عروس نیما این او خیبت دیدی ای طرف اوخه همه عروس خودش گفت که ای سبه خاندو تبوزا ندونی که زن در کجا باشه اینه اومد ای گوش کن من یه دخبی ولی اوما یا سیاستی واسبینش که بفهمه دیم بوری کوسا نکنه ساعت که بگوره بگه بدونه تو چه مرد کی اوه ام خیلی کنم اوه چی اینه با بگوش یا چوی بمونه مای السلام در کجا داری؟ چوکانی مردک جان امروز تا بود خیره؟ در کجا بودی؟ در بیرون بوده مردک جان در بیرون چیکار میکنی؟ پرگولکا؟ قطی کی؟ کتی سگمو قطی سگمون؟ چی خیلی سگمون؟ خود ما سگمون داریم کو؟ آخی مردک جان کتی اون سگ نو شناس شده چی؟